امشب در 24 طرح فراجناحی سنای آمریکا برای مقابله با ایران هسته‌ای. باب منندز گفته برنامه هسته‌ای ایران رو مثل شاهین رصد می‌کنیم. ایران یکی از ناموفق‌ترین کشورها در مقابله با قاچاق انسان. گزارش وزارت خارجه آمریکا میگه جمهوری اسلامی از این جرم چشم‌پوشی می‌کنه. و چهره ایرانیان دو تابعیتی زندانی در ایران در محله جورجتاون واشنگتن. دیوارنگاره‌ای به یاد زندانیان آمریکایی در سراسر جهان. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. باب منندز سناتور دموکرات نیوجرسی و رئیس کمیته روابط خارجه سنای آمریکا به همراه لینزی گرام سناتور جمهوریخواه ایالت کارولینای جنوبی طرحی را آماده کردند که هدف از اون رصد فعالیت‌های هسته ایران توسط دولت آمریکا. سناتورهای حامی این طرح میگن هدف اونها ارزیابی خطرات ناشی از برنامه هسته ایران و پیدا کردن راهبردی برای مقابله با خطرات اونه. منندز که پیشتر از مخالفان اصلی توافق هسته‌ای با ایران بوده، در پیامی گفته بدون توجه به نتیجه مذاکرات برنامه هسته ایران رو مثل یک شاهین رصد می‌کنیم. مخالفت با برنامه اتمی ایران یکی از معدود زمینه‌های توافق جمهوری‌خواهان و دموکرات‌ها در کنگره آمریکاست. پیش از این هم چند طرح دو حزبی دیگه برای مقابله با صنعت پهپادی و موشکی ایران به کنگره فرستاده شده بود. ناصر کنعانی سخنگوی وزارت خارجه ایران هم در واکنش گفته اقدامات غیر سازنده از جانب هر نهادی در بدنه دولت آمریکا بر روند مذاکرات برجام تاثیر می‌ذاره. به گزارش بلومبرگ قانونی شدن این طرح ممکنه استقلال فعالیت‌ها و گزارش‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو دستخوش تغییر کنه. همکارم آرش علایی از کنگره به ما پیوسته. آرش بیشتر به ما بگو در مورد این طرح که هر دو حزب جمهوریخواه و دموکرات هم به نظر میاد که دارن ازش حمایت میکنن. ببین همونجور که شما گفتید خب بخش اصلیش در واقع تیتر خبر این است که این یک حمایت دو حزبی است. یه سناتور جمهوریخواه داریم، سناتور لینزی گرام، و یه سناتور دموکرات داریم، سناتور باب منندز. هر دو تا اینا منتقد بازگشت دولت آمریکا به برجام بودن و الان به نظر میاد که حمایت این دو نفر در نهایت حمایت بخش بزرگی از احزابشون رو هم داشته باشه. من اینجا امروز سعی کردم با یکی دو تا از سناتورهای دیگه‌ای که در این کمیته روابط خارجه هستن صحبت کنن. گفتن هنوز سناتور رند پال به من گفتش که هنوز بررسی نکرده، گفت خواهد خوند در این مورد، بعدا میتونیم از دفترش سوال بپرسیم. ولی خب وقتی متن خود این لایحه رو میخونید، این لایحه یک تقاضای خاصی از دولت آمریکا داره. این است که دولت آمریکا در واقع بخش اجرایی، وزارت امور خارجه، بخش‌هایی از پنتاگون و بخش‌هایی از آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا گرد هم بیان و یک گزارش ماهیانه به کنگره ارائه بدن. این کل اون چیزی است که لایحه میگه. نه من نمیتونم دقیقاً با اینکه بچه‌ام که صحبت کردم میتونم درک کنم که دلیل اینکه جمهوری اسلامی بهش همچین واکنشی نشون داده چیست، ولی خب جمهوری اسلامی واکنش‌هایی نشون میده. خیلی از مسائلی که در امریکا اتفاق میفته که با منطق اینجا فاصله داره. در نهایت فقط باید این به نظر میاد بر طبق اون چیزی که خود وبسایت دو تا سناتور منتشر کردن، باید وزارت خارجه، پنتاگون، آژانس‌های اطلاعاتی جمعاً یک گزارش ماهیانه بدن به کنگره در مورد فعالیت‌های هسته‌ای ایران و فعالیت‌های موشکیش. این خودش نشان دهنده این است که قبلا کنگره در تاریکی قرار داشت. دولت بایدن اجباری نداشت بیاد هر ماه بیاد به کنگره بگه که چه اتفاقی افتاده. در بخش دوم باید دولت، بخش‌های اجرایی بیان بگن خب بر اساس این اتفاقاتی که در این یکی دو ماه افتاده استراتژی ما چه خواهد بود در قبال اون، در قبال فعالیت‌های هسته‌ای، در قبال فعالیت‌های موشکی ایران. و در بخش سوم اون هم باید دولت آمریکا بگوید که با متحدین منطقه‌اش در این زمینه مشورت کرده و نظر اونها چی بوده، به نوعی نظر اونها رو هم وارد استراتژی خودشون بکنه. تا حالا همونجوری که میگم دولت، بخش اجرایی، وزارت خارجه، پنتاگون الزامی نداشتن بیان راجع به مسائل ایران صحبت کنن، اما اگر این طرح تصویب بشه که به نظر میاد تصویب بشه، اون وقت ملزم خواهند بود که بیان در این مورد گزارش بدن. و اگر هر ماه هم قرار باشه گزارش بدن، طبیعتاً کلیدواژه و گفته‌های بیشتری هم در دست رسانه‌ها خواهد بود. این موضوع هسته‌ای رو همچنان داغ نگه می‌داره در سطح مطبوعاتی و البته در خود کنگره آمریکا. ممنونم از آرش علی، همکارم از داخل ساختمان کنگره در واشنگتن با ما.
وال استریت ژورنال میگه اختلاف نظر بین متحدان آمریکا در روش‌های مقابله با ایران به این کشور اجازه داده از بی‌نظمی موجود استفاده کنه و به تولید سلاح هسته‌ای نزدیک بشه. به گزارش این نشریه با وجود شکست مکرر مذاکرات برجام، حالا وقت اونه که بایدن در اقدامی متحد با اروپا و کشورهایی که با بیشترین تهدیدها از جانب ایران روبرو هستند، مواضع شدیدتر سیاسی و اقتصادی علیه ایران اتخاذ کنه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، به ما پیوسته. آقای معماریان، کم و بیش این مقاله منو به یاد همین مصاحبه آقای راب مالی میندازه که دیروز با CNN انجام داد و گفت که ایران داره نزدیک و نزدیکتر میشه به سلاح هسته‌ای و میدونیم که آقای مالی از اون کسانی بود که کم و بیش ادبیات ملایمی در مقابل ایران داشت. همینطور هستش. به هر حال همونطور که شما گفتین، راب مالی کسی هستش که وقتی که داشت به عنوان رئیس تیم مذاکره کننده آمریکا انتخاب میشد، انتقادات بسیار زیادی به ایشون بود، چون به هر حال ایشون از سازمانی میاد که این هدفشون این هستش که به هر حال موضوع برنامه هسته ایران از طریق دیپلماتیک حل بشه و هرچند باعث بشه که آمریکا به هر حال امتیازات زیادی رو به ایران بده. بنابراین وقتی که آقای راب مالی اومد، به نظر می اومد که بهترین شانس برای تهران هست برای اینکه بتونه که در مدتی که ایشون این سمت رو داره، چون مشخص نبود که بتونه که این سمت رو چقدر نگه داره، مذاکره هستی رو به سرانجام برسونه. مسئله ایران این هستش که به خاطر همونطور که آقای علایی هم اشاره کردن، با ایران مقامات ایرانی انقدر از واقعیت‌های سیاسی داخل آمریکا دور هستن که این تغییر و تحولات براشون معنیدار نیست و همونطور که سخنگوی وزارت خارجه گفته، اونا دولت آمریکا رو یک پارچه می‌بینن، ولی در حالی که اینطوری نیستش. بنابراین اون چیزی که اتفاق افتاده این هستش که حتی راب مالی که در ابتدا بسیار تلاش کرده بود که مسیرهای گفتگو رو باز نگه داره، از تا اونجا که امکان پذیر هست به هر حال مثبت باشه و از ادبیات استفاده نکنه که ایرانی‌ها رو به هر حال مقامات ایرانی رو دور کنه یا منجر به واکنش بکنه اینها، ولی در مجموع اتفاقی که افتاد بود که حتی راب مالی بسیار ملایم و معتدل و کسی که خواهان دیپلماسی بود و خواهان گفتگو بود، متوجه شد که اساسا جمهوری اسلامی در یک مسیر دیگه‌ای حرکت میکنه و هدفش از گفتگو، هدفش اون چیزی نیستش که آمریکایی‌ها و غربی‌ها دارن. هدفش این نیست که بشینن یک مذاکره بکنن که ایرانی‌ها برنامه خودشون رو در قبال رفع تحریم و گشایش اقتصادی در واقع محدود بکنن. بنابراین اون چیزی که آقای دیروز آقای راب مالی گفتش که ایران بین آمریکا و روسیه که انتخاب کنه، به نظر من یک حرف بزرگی هستش و نشون دهنده این هستش که آمریکا برنامه هسته‌ای مذاکرات در چه فریم ورکی، در چه چارچوبی می‌بینه و به نظر برای همه ایرانی‌ها یک تصویر سختی است، چون می‌دونن که روسیه چه مسیری هست و مسیر نپذیرفتن، یعنی رفتن به سمت مذاکرات و نپذیرفتن توافق و اینها چه مسیر سختی برای مردم ایران خواهد بود. آقای معماریان، آقای مالی به شکلی واقعیت روی زمین رو بیان کرد، ولی اینکه استراتژی آمریکا اگر گزینه ایران دور شدن از مذاکرات و نزدیکتر شدن به روسیه باشه چه خواهد بود رو مطرح نکرد و همین الان این گزارش وال استریت ژورنال همین رو میگه که در این چیزی که شاید خیلی ها آشفتگی در برنامه‌ریزی سیاسی آمریکا در قبال ایران بخونند، ایران از این فرصت استفاده کرده و توانایی هسته‌ایش رو به نزدیک ساخت یک بمب هسته‌ای رسونده. به نظر این کاملا درست است، چون پیشفرضی که تیم مذاکره کننده هسته ایران در خصوص مذاکرات داشت این بودش که اگر که به سمت مذاکرات برگردن، طرف ایرانی هم همین رو خواهد خواست، یعنی در واقع برمیگردن به مذاکرات، پیشنهاد میدن که بخش عمده‌ای از تحریم‌ها رو برمی‌دارن در چارچوب اون به هر حال دستور کاری که توافق هستی در سال 2015 داشت، تحریم‌ها رو برمی‌دارن، آمریکا برمیگرده به توافق هستی و ایران هم به هر حال برنامه‌اش رو برمیگردونه به همونجا و به هر حال این مسئله حل میشه. اون چیزی که به هر حال به نظر میرسه که تیم مذاکره کننده آمریکا بهش فکر نکرده بود این بود که برنامه ایران عوض بشه، یعنی برنامه ایران برنامه نیست که در زمان آقای روحانی دنبال می‌کردن که به هر حال مذاکرات برجام ادامه پیدا بکنه. آقای روحانی حتی از برجام 2 برجام 3 صحبت کرده بودن، حالا که متوقف شد در ایران به خاطر به هر حال مخالفتی که شد، ولی برنامه دولت ایران عوض شد. یعنی ببینید ما مردم باید اینو بدونن که از سال گذشته جمهوری اسلامی میتونسته که توافق هسته‌ای رو امضا بکنه، بیشتر از 1100 تحریم برداشته بشه، گشایش‌های اقتصادی زیادی در زندگی مردم ایجاد بشه، یعنی به هر حال یه سری از این شریان‌های اقتصادی باز بشه، ولی جمهوری اسلامی تصمیم گرفت که این کارو نکنه و آقای مالی و تیم آمریکا به نظر میرسه که برای این شرایط هیچ برنامه‌ای نداشتن برای اینکه ایران هی عقب بندازه مذاکرات رو، هی به تعویق بندازه، هی قلاب سنگ بکنه، هی در واقع بهانه بیاره و از اون طرف برنامه هستی خودش جلو ببره. برنامه‌ای نداشتن. الان این بی برنامه‌ای کاملا مشهود هستش که در خصوص
به هر حال هی دائما میگن که مثلا دیگه آوریل دیگه مثلا آخرش هست، دیگه ماه جون آخرش هست، ماه جولای آخرش هست و می‌بینیم که در قبال این آخرش هست و دیگه فضایی نمونده، زمانی نمونده. ایران رسید به اون مرز بحرانی که باید رسیده باشه یا گریز هستی یا حرفا. در مورد هیچ کدوم از این ددلاین‌ها که میدن، مرزی که تعیین می‌کنن از نظر زمانی، برنامه‌ای نداره و همین دست ایران رو باز گذاشته، اعتماد به نفس بهشون داده و فکر کردن که در واقع میتونن که اینو تا قیامت ادامه بدن. و از طرف دیگه به جای اینکه در این دوره دولت آمریکا اگر با هم خواستن مذاکراتی انجام بشه و توافقی صورت بگیره، اینکه تحریم ها رو اجرا بکنن و نشون بدن که یعنی در واقع مزه تحریم چی هست که جمهوری اسلامی مجاب بشه که سر میز مذاکره بده توافق کنه، در خصوص اجرای تحریم هم شل گرفتن و از این جهت ایرانی‌ها و مقامات ایرانی به هر حال فکر می‌کنن که دست بالا دارن و میتونن کاراشون رو بدون مذاکره جلو ببرن. و از این جهت به نظر میاد این برنامگی کاملا مشهود است. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، ممنونم. ایران به تازگی 61 نفر از مقامات سیاسی آمریکا از جمله رئیس جمهوری، مشاور امنیت ملی و وزیر خارجه پیشین این کشور رو در لیست تحریمی خودش قرار داده. جمهوری اسلامی گفته این مقامات آمریکایی به اتهام حمایت از سازمان مجاهدین خلق تحت تحریم قرار گرفتند. رابرت جوزف، فرستاده پیشین ویژه آمریکا برای منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای از ویرجینیا که خودش هم در این لیست تحریم‌ها بوده، به ما پیوسته. آقای جوزف، اول میخوام بپرسم که واکنش شما به اینکه اسمتون رو در لیست تحریمی ایران قرار دادن چیه؟ قبل از هر چیز میخوام بگم که این لیست هیچ تأثیر عملی نخواهد داشت. ما هیچ کدوم از کسایی که ما روی این لیست هستیم نمیخوایم با سپاه یا جای دیگه معامله بکنیم یا در واقع تعطیلاتی با ملاها داشته باشیم. این یک تلاش خیلی مفتضحانه است که میخواد که در واقع نشون بده که قوانین بین‌المللی رو نشون میده، ولی هیچ کس این رو باور نمیکنه، چرا که رژیم برای 40 سال گذشته یکی از بزرگترین حامیان تروریسم بین‌المللی بوده و مردم این رو میدونن. بسیاری از همکاران من که روی این لیست نیستند، بعضیشون حتی خیلی حسود هستن که چرا اسمشون اینجا نیومده و بعداً احتمالاً اینها بهشون اضافه میشن، چرا که این در واقع یک مدال افتخاره که از طرف یک رژیم خیلی وحشی مثل ایران مورد تحریم قرار بگیرید، چرا که ما نشون میده که با مردم ایران هستیم، با مردمی که در مقابل ستمی که به اونها وارد میشه و در مقابل رژیم فاسدشون با اونها هستیم. همچنین یک مسئله دیگه ای هم هست، یک طرف دیگه ای از این قضیه پروپاگاندای جمهوری اسلامی وجود داره. این نشون میده که نه تنها پر از خدعه هستند این حاکمان ایران، بلکه در وضعیت بسیار اسفباری هم هستند. در واقع این که 30 نفر از کسانی که در واقع در دو طرف در دو حزب وجود دارن، اینها کسایی هستند که حمایت میکنن از اینکه ایران از یک رژیم دیکتاتوری نجات پیدا بکنه. اونها کسایی هستن که در واقع MEK رو و مجاهدین خلق و کسای دیگه رو حمایت میکنن برای اینکه از ایران از وضعیت دیکتاتوری خارج بشه. در واقع رژیم ایران با مشخص کردن مجاهدین خلق به عنوان یکی از بزرگترین دشمناش میخواد که این کار رو بکنه که نشون بده که در واقع توجیه بکنه این مسئله رو. اما مسئله واقعی اینه که در واقع مردم ایران بزرگترین تهدید برای رژیم هستند و در واقع این واقعیت که اونها آزادی هاشون از طرف این رژیم منع شده باعث میشه که اینها بتونن بخوان برای آزادی خودشون دفاع بکنن. آقای جوزف، در این حکم گفتن که یکی از دلایلی که شما و دیگران رو در این لیست تحریمی قرار دادن حمایت شما از سازمان مجاهدین خلق هست. میدونیم که جمهوری اسلامی ایران مخالفان زیادی داره. مجاهدین خلق یکی از اون گروه‌های جنجالی هستند. خود شما احتمالاً در جریان هستید. زمانی همینجا در ایالات متحده هم این گروه در فهرست گروه‌های تروریستی قرار داشت، هرچند که بعداً از این لیست خارج شد. دلیلی که شما از این گروه حمایت میکنید چی است؟
من فکر می‌کنم که مجاهدین خلق همونطوری که گفته شد و به مشخصاً بیان کرده اینه که یک رژیم سکولار و دموکراتیک و غیر هسته‌ای رو در ایران حمایت میکنن و دنبال اون همچین رژیمی هستن و تلاش‌هایی رو دارن در داخل ایران رهبری میکنن که این رژیم رو در واقع ساقط کنند. ولی در مورد خود عملکرد این گروه پیشینه‌شون شما هیچ نگرانی ندارید؟ نه، من هیچ نگرانی در این زمینه ندارم و مجاهدین خلق از لیست خارج شده، از لیست گروه‌های تروریستی. چند سال پیش این اتفاق افتاده و من فکر می‌کنم که مجاهدین خلق یک آینده دموکراتیک رو برای ایران نمایندگی می‌کنه و من فکر می‌کنم به همین دلیله که این ملاها و این در واقع رژیم چقدر از مجاهدین خلق میترسن. من فکر میکنم که بهترین کار اینه که با مردم ایران بایستیم که تا این در واقع دماگوگ هایی که ایران رو رهبری میکنن. آقای جوزف، تا شما رو اینجا در برنامه داریم میخوام اینم ازتون بپرسم، عملکرد دولت آقای بایدن و به خصوص آقای مالی رو تا اینجای کار در مذاکرات احیای برجام چطوری یافتید؟ من فکر می‌کنم که دولت بایدن تا الان امتیازهای زیادی رو در این گفتگوها به ایران دادن که هیچ تأثیری هم نداشته. هر بار که این امتیازها رو میدن رژیم برمیگرده و بیشتر میخواد. رژیم عزمش جزمه که یک سلاح هسته‌ای داشته باشه و اونها دارن تبدیل میشن به یک کشوری که صاحب سلاح هسته‌ای هست و اونها در واقع گفتن که پتانسیل ها این رو دارن، که توانایی ها این رو دارن که بتونن این رو درست بکنن و اونها تلاش ها داشتن که این تکنولوژی که دارن رو تبدیل به اسلحه بکنن و به سطحی از غنیسازی اورانیوم رسیدن که به سادگی میتونن برن به سمت درست کردن سلاح هستی و این فقط یک مسئله سیاسی است، تصمیم سیاسی است که بخوان آیا سلاح هستی داشته باشن یا نه. پس در واقع این گفتگوها به نظر من به طور کامل شکست خوردن و باعث شده که پوزیشن امریکا رو در منطقه تضعیف بکنن، وضعیت امریکا رو تضعیف بکنن در منطقه. بزنید از 2015 که JCPOA برجام به تصویب رسید تا الان چه اتفاقی افتاد؟ میلیاردها دلار رو رژیم بعد از اینکه برجام به تصویب رسید رو به دست آوردن و به استفاده کردن برای اسلحه ها، برای حمایت از تروریسم، برای اینکه اسلحه به دست بیارن، برای سوریه، برای جاهای مختلف هزینه کردن و همچنین خیلی مهمه که بدونیم از این پول استفاده کردن که مردم ایران رو سرکوب بکنن. میدونین که 1500 نفر اونها کشتن. این در واقع رژیمیه که این از این پول‌ها استفاده میکنه برای توحشش، برای حمله به مردم و به همین دلیل در واقع اونها ما فکر میکنیم که مجاهدین خلق و بقیه ابزارهایی هستن برای این که این خاتمه پیدا بکنه. ممنونم از شما. رابرت جوزف، فرستاده پیشین ویژه آمریکا برای منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای از ویرجینیا که در لیست تحریم‌های جمهوری اسلامی قرار گرفته. در متن گزارش سالانه وزارت خارجه آمریکا درباره قاچاق انسان، ایران نه تنها در حوزه مبارزه با قاچاق انسان وضعیت وخیمی داره، بلکه درباره بکارگیری کودک سربازها و تشویق بزرگسالان برای پیوستن به گروه‌های شبه نظامی در سوریه هم فعالیت کرده. بنا به این گزارش، مقامات دولتی جمهوری اسلامی علاوه بر تشویق مردم برای پیوستن به گروه‌های شبه نظامی، با برخورداری از مسئولیت قضایی از جرائم مربوط به قاچاق انسان چه در داخل مرزها و چه بیرون از این کشور چشم‌پوشی می‌کنند. اونها موارد تخلف رو به نیروهای مجری قانون گزارش نمیدن. آنتونی بلینکن در رونمایی از این گزارش سالانه گفته که 11 کشور جهان در صدر این لیست هستند. اونها برای خاموش کردن صدای مخالفانشون یا برآورده کردن منافعشون بانی قاچاق انسانند. نام ایران در پایین‌ترین رده دسته‌بندی این 11 کشور و در کنار اسامی کره شمالی، افغانستان، سوریه و سودان جنوبی دیده میشه.
تا حالا هیچ مقام رسمی به این گزارش واکنش نشون نداده، اما خبرگزاری‌های نزدیک به دولت مثل فارس نوشتن که استخدام سرباز کودک یک اتهام غیر مستنده. بهروز اسدی، فعال حقوق پناهجویان از آلمان با ماست. آقای اسدی، این گزارش دقیقاً به کدام نقطه از فعالیت‌های ایران اشاره داره که حرف از کودک سرباز میزنن؟ اشاره شما یا به مثلا گروه‌های مثل بسیج هست؟ آقای اسدی، اگر سوال من رو نشنیدید دوباره تکرار میکنم. پرسیدم که اشاره این گزارش دقیقاً به کدام فعالیت‌های جمهوری اسلامی است؟ من سوال شما رو متوجه شدم. وقت بفرمایید. بفرمایید آقای اسدی. درود بر شما. من فکر میکنم که این در راستای سیاست‌های نقض قانون کودکان و خردسالان در ایران هستش و قاچاق انسان از مواردی هستش که در ایران پیوسته انجام میگیره و روز به روز به خاطر وضعیت بد معیشتی مردم بیشتر میشه و اصولا تاریخاً از زمان بعد به پیدایش جمهوری اسلامی تا کنون مسئله جوان زیر سن به ویژه کودکان و دختران جوان همیشه دچار معامله گروه‌های شدن و در اینها قاچاق انسان میکنن، چه در درون ایران و این یک چیزی متداولی هستش و متاسفانه قوانینی که خودشون هم تصویب کردن اجرا نمیکنن و نمونه‌های بارزش هست در مورد کودک آزاری که در واقع قاری آقای خامنه‌ای تجاوز به کودکان میکنه، هنوز آزاد میگرده و میگه من مقصر نیستم. این نمونه‌ای هستش که در واقع آزاد این دست اینا رو باز گذاشتن، به ویژه در زمان جنگ ایران عراق که نوجوانان رو می‌فرستن به جبهه بدون آگاهی، بدون آموزش. الان هم این مسئله به نوعی دیگه‌اش ادامه داره، من جمله در مورد اعزام نوجوانان، به ویژه نوجوانان خارجی افغان‌ها بیشتر هستند و نوجوانان ایرانی به جبهه‌های جنگ در سوریه. و یکی از سیاست‌های رژیم جمهوری اسلامی در قبال جوانانی هستش که امروز در اثر بیکاری، در اثر عدم شغل مجبور هستند که دست به کار این نوع مسائلی بشن و قاچاقچیان انسان از این موارد بهره برداری سوء استفاده میکنن بدون پیگرد قانونی. بهروز اسدی، فعال حقوق پناهجویان از ماینس آلمان، ممنونم از شما و عذرخواهی میکنم به خاطر کیفیت بد اسکایپمون. کارزار خانواده‌هایمان را به خانه برگردانیم در اقدامی سمبولیک دیوار یکی از خیابان‌های محلی جورجتاون اینجا در واشنگتن رو با چهره 18 آمریکایی زندانی در کشورهای مختلف جهان پوشانده. تصاویر ایرانی آمریکایی‌هایی که سال‌هاست در ایران زندانیان هم بخشی از این دیوارنگاره. چهره عماد شرقی، سیامک و باقر نمازی و مراد تاهباز هم در این دیوارنگاره دیده میشه. این شهروندان دو تابعیتی زندانی در ایرانند، کسانی که جمهوری اسلامی تلاش کرده تا آزادی اونها رو به خواسته‌هاش از دولت آمریکا پیوند بزنه. جورجتاون محله‌ایه که خانواده عماد شرقی در اونجا زندگی میکنن. شرقی به اتهام جاسوسی به 10 سال زندان در ایران محکوم شده. این میورال، این که به این دیوار هستش، در واقع یک چیزی است که به آدم‌هایی که پشت دیوارها هستن و صدا ندارن بهشون صدا میده و این فقط 18 تا از 64 تا آمریکایی هستن که در کشورهای مختلف نگه داشته شدن توی زندان‌ها و میگم این یه صدایی است از بی صداها. بهاره امیدی بود همسر عماد شرقی که داشت با همکارم سمیرا قرایی صحبت میکرد. دیروز هم جو بایدن یک فرمان اجرایی رو امضا کرده که راه رو برای وضع تحریم علیه کشورهای مثل چین، ونزوئلا، روسیه و ایران که شهروندان آمریکایی رو بازداشت میکنن باز کرده. سمیرا قرایی از روبروی همین دیوار به ما پیوسته. سمیرا، تعداد قابل توجهی از چهرهایی که در این دیوار میبینم ایرانی آمریکایی‌های دو تابعیتی هستن که در ایران زندانیان. فردا
18 چهره اینجا بر این دیوار نقش پیدا کرده. 4 چهره از این 18 چهره متعلق به ایرانیانی هستند که در حال حاضر در زندان هستند. سیامک باقر نمایزی، مراد تاهباز و عماد شرقی. دختر مراد تاهباز در اینجا حاضر بود امروز و سخنرانی کرد. همینطور خانواده عماد شرقی، همسر عماد شرقی، خواهر عماد شرقی و دختران او هم سخنرانی کردند. خانواده نمایزی اینجا نبودن چون در حال حاضر در آمریکا. فضایی که صبح امروز اینجا فرداد فضای عاطفی بود، صحبت‌ها همگی صحبت‌های منقلب کننده‌ای بود و چیزی که اتفاق افتاد هم در میان این فضای احساساتی باز یک حقیقت دیگر رو در رابطه با رنجی که این خانواده‌ها میبرن برملا کرد و اون از حال رفتن پدر عماد شرقی بود. فرد محسنی که در این جمع حاضر بود. هوا بسیار گرم بود، طور که میتونی ببینی خیلی باریک هست و فضای احساساتی هم بود. سرانجام این فرد محسن از حال رفت، آمبولانس اینجا آمد، فضا رو واقعا منقلب کرده بود و شرقی که تنها خواهر عماد شرقی است در صحبتاش به این مسئله اشاره کرد که اون چیزی که شما امروز اینجا دیدید چیزیه که ما داریم هر روز تجربه میکنیم و این امیدیه که پدر من داره و هر روز صبح با این امید از خواب بیدار میشه و ممکنه در پایان روز این امید بدل به ناامیدی بشه. چنین فضایی اینجا وجود داشت، اما تکنیکی که برای این عکس‌ها استفاده شدن هم فرداد خیلی تکنیک جالب و سمبولیکی هست. این تصاویر رو با چسبی بر دیوار زدن که اون چسب رو از آب و آرد گندم و شکر درست کردن. یک ماده طبیعی است. طول زمان حالا یا با بارش باران و اینها این چسب از بین میره و این تصاویر از بین خواهند رفت و هنرمندی که این دیوار نگاره رو خلق کرده هدفش این بوده که توجه رو به مسئله زمان جلب بکنه که این آدم ها در حال حاضر همین امروز، همین الان که ما داریم صحبت میکنیم، در زندانند، از خانواده هاشون دورن و در رنجن و خواسته که توجهات رو به مسئله زمان جلب بکنه. سمیرا، چقدر این فرمان اجرایی که دولت آمریکا صادر کرده امید داده به این خانواده ها؟ من ازشون پرسیدم، از خانواده فرقی از بهاره امیدی پرسیدم که در مجموع نگاهشون چه است به اقداماتی که دولت بایدن داره انجام میده و همینطور این فرمان اجرایی که دیروز اینجا آقای بایدن امضاش کرد. ابراز امیدواری کردند و گفتند که ترجیح میدن که حالا راجع به این دولت یا اون دولت آمریکا صحبتی نکنند و نخوان بگن که کدوم دولت عملکرد بهتری داشته، اما امیدوار هستند که دولت‌ها بتونن اقدامی انجام بدن تا عزیزانشون بتونن برگردند. خود فرمان اجرایی نکته که فردا داره این هستش که یک وضعیت اضطراری در آمریکا آقای بایدن در رابطه با گروگان‌ها اعلام کرده و اعلام شدن این وضعیت اضطراری به طور خودکار یک سری آژانس‌ها و یک سری بودجه‌ها رو فعال میکنه تا بتونند به شکل یعنی به شکل شدیدتری دنبال بکنن وضعیت زندانی‌های آمریکایی در اقصا نقاط جهان، در ونزوئلا، در کوبا، در روسیه. ایران تنها یکی از این کشورهاست. اینجا خانواده امروز بودن که هم پدرشون در زندان بود و هم در عموشون در زندان در ونزوئلا بود و این 64 نفر الان آمریکایی میدونیم که در اقصا نقاط جهان در زندان هستن و اینها تنها چیزهای مواردی هستند که رسانه‌ای شدند. دولت بایدن بالاست و خانواده فکر میکنن اگر که بتونن به شخصه با دولت بایدن دیدار بکنن، چون در یک مورد اتفاق افتاد، دیدار به شخصه، اون دیدار رو در رو میتونه یک مشکل اینها رو حل بکنه. انتظاراتشون از دولت بایدن بالا هست و به خاطر همین انتظارها هم هست که روز گذشته رو دولت بایدن امضا کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی از جورج تاون اینجا در واشنگتن دی سی و پوزش میخوام به خاطر منقطع بودن ارتباطمون. انتخابات مقدماتی و درون حزبی آمریکا این هفته هم ادامه داشت. در ایالت مریلند دن کاکس که مورد حمایت ترامپ بود نامزدی حزب جمهوریخواه برای انتخابات فرمانداری مریلند رو به دست آورد. فکر می‌کنم دموکرات‌ها می‌ترسن. اونا می‌دونن نامزدی ما تنها راهیه که میشه ایستاد و در مورد ارزش‌هایی که ساکنین مریلند دوست دارن حرف زد. ارزش‌های دولت بایدن مثل قرنطینه بیشتر، برگه برای واکسیناسیون، شرط زدن واکسن برای استخدام و اینها در مدیریت من دور ریخته میشن. پس من به همه شما با هر سابقه‌ای میگم لطفاً به ما بپیوندید. ما نامزدی هستیم که آزادی رو به شما برمیگردونیم.
رقیب کاکس کسی بود که لری هوگان فرماندار کنونی و جمهوریخواه مریلند ازش حمایت میکرد. آقای هوگان در انتخابات ریاست جمهوری از ادعای ترامپ درباره تقلب در انتخابات حمایت نکرد و موجب خشم او شد. آقای هوگان بعد از اون استعفا کرد و قرار نیست در انتخابات آینده شرکت کنه. اسوسییتد پرس نوشته که پیروزی نامزد مورد حمایت ترامپ در حزب جمهوریخواه میتونه باعث از دست رفتن کرسی فرمانداری مریلند برای حزب جمهوریخواه باشه. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست که 2 هفته‌ای نبود برای اینکه انتخابات میان دوره‌ای هم در هیچ ایالتی در جریان نبود. خوش باز آمدی به برنامه. چقدر این گزارش اسوسییتد پرس رو درست می‌بینی؟ برای که مریلند می‌دونیم کم و بیش ایالت دموکراتیه، حالا یه فرماندار جمهوریخواه داشته برای مدت قابل توجهی، ولی از اون جمهوریخواه میانه رو بوده. یک جمهوریخواه ترامپی چقدر میتونه در مریلند در انتخابات هستی اقبالی داشته باشه؟ ببین یه گروهی از حزب دموکرات که در انتخابات فرمانداری فعاله DGA، اینها $1,200,000 تبلیغات کردن تو انتخابات امسال. حدس بزن به نفع کی؟ به نفع نامزد مورد حمایت ترامپ. همین آقای دن کاکس. یعنی اتفاقا این چیزی بود که دموکرات‌ها می‌خواستن. یعنی این کارو تو ایلینوی کردن، توی پنسیلوانیا هم کردن. یعنی $1,200,000 شما تبلیغات پک دموکرات‌ها، یعنی گروهی هستن که مثلا دموکرات‌ها برای سنا یه گروهی دارن که تو انتخابات سنا فعاله، یه گروهی دارن تو انتخابات هاوس مجلس نمایندگان فعاله، یه گروهی دارن که فوکسشون یعنی تمرکز اصلیشون تو انتخابات فرمانداری. هم دموکرات‌ها دارن هم جمهوری‌خواه، هر دو تا حزب اصلی اینا رو دارن. اینها $1,200,000 تبلیغ کردن که بگن این آقای دن کاکس خیلی جمهوریخواه محافظه‌کاره برای مریلندیا. این توی انتخابات مقدماتی که آرای جمهوریخواه افرادی هستن که بیس حزب رای میدن، خب برای اونها خوبه. ولی تو انتخابات نهایی خانم کلی شولز که از طرف آقای هوگن حمایت میشد، اگر اون بود خیلی شانسشون سخت‌تر بود. 2018 همین آقای لری هوگن حدود 25% از آرای دموکرات‌ها رو به دست آورده. کاندیدای جمهوریخواه در ایالتی که 65% آقای بایدن انتخاباتشو برده دیگه، از سال 1988 به بعد همش آخرین سال 1988 به جمهوریخواه رای دادن. این تصویر بزرگتر جمهوریخواه نمی‌بینن که خب این بابا برنده شد، خیلی هم خوب و عالی برای ما، ولی شانسی نداره در انتخابات هستی. خب اون تصویر رو برخی می‌بینن، ولی خب آقای ترامپ با آقای هوگن خیلی مشکل داشت. اینجا هم تو گزارشتون بود دیگه. هوگن از جمله کاندیداهایی که افرادی که میگن میخواد انتخابات سال آینده ریاست جمهوری 2024 بیاد، البته آقای ترامپ بیاد، خب شانسی هم نخواهد داشت. ولی کاندیدای میانه رو در یک جمهوریخواه میانه رو در یک ایالت فوق العاده دموکرات میاد 8 سال رئیس جمهور میشه، فرماندار میشه. خب این چیزیه که ما کمتر داریم. ما الان داریم مثلا توی ماساچوست داریم، توی ورمانت داریم، ولی این مدل خیلی معمولی نیست تو آمریکا. بعد از 2 هفته توقف دوباره این موتور انتخابات درون حزبی روشن شده. بله دقیقاً 2 هفته است که روشن شده. تو این مریلند که امروز بوده، فقط صرفا مریلند بوده. مریلند اتفاق خاص دیگه ای نیفتاده، فقط بازم توی دیستریکت 6 که بعضی این جریمندرینگی که دموکرات‌ها کردن دادگاه عوضش کرد، اونجا هم کاندیدایی که انتخاب شده از حزب جمهوریخواه تندرو پرو ترامپ و شانس دموکرات‌ها رفته بالا براش با اینکه مجرد بگیرن. حرف انتخابات زدین، گزارش رو احتمالاً دیدی که دارن سعی میکنن که نحوه انتخابات رو تغییر بدن تحت تاثیر هم اتفاقاتی که در 6 ژانویه اتفاق افتاد. آره دیگه این گزارش بعد اون اتفاقات دموکرات‌ها خیلی سعی داشتن که قوانین رو تغییر بدن، قوانین پستی، قوانین تسهیل رای دادن و چیزای شبیه این. جمهوری‌خواه مخالف بودن. اما الان دارن صرفاً در این که شما اگر کاندیدا برنده بشه چطور بتونیم آرا رو بشمریم و معاون رئیس جمهور چقدر حق داره نداره، دارن این کار میکنن. میخوان اون قانونی رو که از سال 1887 قانون شمارش آرای الکترال رو که از سال 1887 تصویب شده بود تو آمریکا، که اتفاقاً اونم نتیجه انتخابات دیگه بود. یعنی ما 2 بار تو آمریکا داریم که این ترانزیشن پاور تو آمریکا یه مقدار با چالش مواجه شده. یکی سال 1876 بود که اونجا دعوا داشتن، در نهایت آقای هیز رئیس جمهور میشه، بین شمال و جنوب هم بود. اون اتفاقی که اون سال میفته باعث قانون 1887 میشه که نقش مجلس نمایندگان رو، یعنی نقش کنگره رو افزایش میده در مقابل ایالت‌ها. الان دارن این رو یه ذره واضح‌تر میکنن. این سناتورایی که اصلا جمهوری‌خواه دموکرات هر دو هم هستن و اکثریت خوبی دارن، یعنی تعداد خوبی دارن. دموکرات‌ها به دموکرات‌ها به بالای 10 تا جمهوری‌خواه نرسیدن که فیلیباستر بکنن. و آقای میچ مکانل هم خیلی رهبر اقلیت جمهوری‌خواه خیلی چیز نکرده، خیلی
نقش مثبتی نشون نداده. اما افرادی که هستن، تام تیلیس، نمیدونم لینزی گرام، سوزن کالینز که خب خودش البته جمهوری‌خواه میانه روه، اینها نشون، میت رامنی، اینا نشون میده که میشه که بتونن حالا حداقل کاری بتونن براش بکنن. ممنونم از سارش غفوری اینجا در استودیو با ما. سپاسگزارم. اولیویا دورانت، یک زن آمریکایی که از زمان تولد و برای بیشتر عمرش نابینا بوده، چند سال پیش با یک عمل جراحی بیناییش رو به دست آورد. حالا تجربه استثنایی او از دو دنیای متفاوت توجه بسیاری از رسانه‌ها رو اینجا در آمریکا جلب کرده. با خانم دورانت گفتگویی داشتم و ازش خواستم داستان مسیری رو که طی کرده تعریف کنه. خب من نابینا به دنیا اومدم. وقتی که فقط 5 سالم بود و تستای بینایی رو برای رفتن به مدرسه ازم گرفتن، متوجه شدن که من اصلا نمیتونم ببینم و بیناییم به شدت ضعیفه. لنزای چشم من مثل میکروسکوپ بودن و من فقط تا نوک مژه‌هامو میتونستم ببینم، نه چیزی بیشتر. اما توی همون دامنه کوچیک دید من همه چیز چند برابر بود، دقیقاً مثل یه میکروسکوپ. خب وقتی که من برای رفتن به مدرسه آماده شدن، این رو فهمیدن و بهم عینک دادن، اما هیچ کدوم از اون عینک‌ها کار نکردن. اما تا قبل از اون هیچ کس متوجه نشده بود، اعضای خانواده‌ت و نزدیکان هیچ کس نفهمیده بود که این کودک نمیتونه ببینه؟ نه، پدر و مادر واقعی من وقتی که من کوچیک بودم منو رها کردن. من با اقوام و آشناها بزرگ شدم و اونا هم هیچ وقت متوجه نشدن. ولی مثلا میتونستی اشیا رو بلند کنی، نمیدونم غذا بخوری، راه بری، مشکلی نداشتی تو این زمینه؟ متاسفانه نه. یه کاری که میتونستم بکنم این بود که چشامو بچسبونم به اشیا تا ببینم دقیقاً چیان. خب همش همینجوری بود تا به سن مدرسه رسیدم و بعد وقتی که مجبور شدن تستای سلامتی ورود به مدرسه رو ازم بگیرن، همون موقع متوجه شدن. کی متوجه شدی که جراحی یه گزینه است و میتونی به این طریق بینایی تو به دست بیاری؟ سال 2014. خب چون من پدر و مادر نداشتم، کودکی خیلی سختی داشتم و توی فقر شدید بزرگ شدم. اونا این مسئله رو فکر کنم حدوداً 20 سال پیش مطرح کردن و گفتن این عمل خیلی گرونه و تو نمیتونی از پسش بر بیای. بعد سال 2014 همون یه ذره میدان دیدی هم که داشتم شروع به کم شدن کرد. با مشکل آب مروارید روبرو شدم. اون وقت بود که دوباره با من راجع به جراحی صحبت کردن. خب حالا اینترنت در دسترس بود. منم تونستم از طریق یک کمپین خیریه اینترنتی پول عملمو جمع کنم. از اون لحظه بگو که از اتاق جراحی بیرون اومدی و برای اولین بار نسبتاً واضح میتونستی دنیا رو ببینی. خب اولین بار چشم چپم رو عمل کردم. همه چیز برام فرق میکرد. هنوز شاید برای چشم شما همه چیز تار بود، اما برای من کاملا شفاف بود. وقتی بعد از عمل به هوش اومدم میتونستم حاشیه لنزی رو که توی چشمم کاشته بودن رو ببینم. این یکم ترسناک بود، اما بعداً کم کم تونستم رنگا رو ببینم. رنگ اولین چیزی بود که دیدم. با چشم چپم به آسمون نگاه کردم و گفتم نگاه کن، این مثل یه جزیره گرمسیری میمونه، در حالی که ما تو نیوجرسی نزدیکی نیویورک بودیم، ولی آسمون به چشم من خیلی آبی بود. این موضوع برای دوستامم خیلی جالب بود. موقعی که بینایی تو به دست آوردی چه چیزی بیش از هر چیز دیگری برات شوکه کننده بود؟ چه شیئی، چه چیزی رو دیدی که تصور نمی‌کردی همچین شکلی داشته باشه؟ یه جورایی خجالت آوره، ولی اولین بار تو رستوران بودم. روی یکی از دیوارهای یه آینه بزرگ بود. خودم تو آینه دیدم و به خودم سلام کردم. اصلا خودم رو نشناختم. بعد یهو دچار یه اضطراب شدید شدم. رفتم بیرون و گریه کردم. خب من هنوزم با شناختن و قبول کردن قیافه خودم مشکل دارم، ولی خب الان دارم خیلی بهتر میشم. ولی گمان میکنم بالاخره بعد از جراحی هم در آینه خودتو دیده بودی دیگه، اینطور نیست؟ بله دیده بودم، ولی خب این یکم عجیبه. خیلی طول کشید تا خودم رو بشناسم. همش میپرسیدم این منم. خب من میفهمیدم این شکلیم، اما بعد خیلی زود یادم میرفت. نمیدونم منطقی به نظر میرسه یا نه. خیلی عجیبه. شما تجربه استثنایی دارید چون هر دو تا جهان رو تجربه کردید. چه برداشت غلطی است که عموم مردم در مورد نابیناها دارن؟
این که مردم فکر میکنن آدمای نابینا یه مربع سیاه میبینن یا اصلا هیچی نمیبینن، در حالی که 1% کوچیکی از نابیناها هستن که این شرایطو دارن. نابینایی طیفه و آدمهای نابینا میدانهای دید و شرایط متفاوتی دارن. اشاره کردی که چیزی که خیلی برات بعد از جراحی جلب توجه کرد دیدن رنگ بود. میدونی که بحث نژاد و نژاد پرستی بحث داغی است در این کشور. به عنوان کسی که بالاخره این رنگ رو نمیدید و آدما رو فقط میشنید، چه تصوری در مورد نژاد و نژاد پرستی قبل و بعد از جراحی داشتیم؟ خب برای من همیشه آدما فقط آدم بودن و فقط برام مهم بود که چجوری با هم رفتار میکنن، نه چیز دیگه ای. خب آدما به خاطر رنگ پوست و معلولیت ها ممکنه برخورد منفی داشته باشن. من اون موقع فکر میکردم با من اینجوری رفتار میکنن چون احمق به نظر میرسم، اما حالا چیزا رو یه جور دیگه ای میبینم. قضاوت خود در مورد آدما بعد از این جراحی های تغییری کرد؟ چون بالاخره خیلی از ماها پیش داوری هایی داریم. بعضی اوقات میگیم فلانی ظاهر مهربانتری داره، فلانی ظاهر ممکنه ترسناکتری داشته باشه، این یکی احتمالاً آدم خوبی است، اون یکی آدم بدی است. چقدر این که میتونی الان آدم ها رو ببینی بر قضاوت در مورد اونها تاثیر گذاشته؟ قبل از جراحی خیلی خجالتی و منزوی بودم. بعد از اون اما همه چیز برعکس شد. حالا دلم میخواد دوستای جدید پیدا کنم و دنیا رو کشف کنم، حتی اگه این خیلی کار راحتی نباشه. اگر اولیویای امروز میتونست با اولیویای نابینای قبل از جراحی صحبت بکنه، چه چیزی بهش میگفت؟ میگفتم شاید به خاطر اینکه بعضی از کارها رو نمیتونی انجام بدی یا یه محدودیتایی داری، آدما فکر کنن کم‌هوش یا احمقی، اما این اشتباهه. تو کافی هستی، تو باهوشی، تو توانایی. گفتگوی بود با اولیویا دورانت، شهروند آمریکایی ساکن لس آنجلس که برای سالها نابینا بود و با یک عمل جراحی بیناییش رو دوباره به دست آورد. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنون که در این برنامه ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید همینجا در واشنگتن دی سی به پایان می‌بریم.